қироати шоҳасари алома бобоҷон ғафуров, тоҷикон. таърихи қадимтарин, қадим, асри миёна ва давраи нав. гуфтори 114. اثری تاجیکان شعله‌ای بود که به صحیفه‌های تاریک و فراموش گشته تاریخ ملت تاجیک روشنی انداخته پدیده‌های خودشناسی و افتخار ملی را تکمیل داد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان. احوال خلق تاجیک و مبارزه آن بر ضد امارت بخارا و حکومت پادشاهی نیمه دوم عصر 19. ولی بعضا چنین حادثه هم می شد که روحانیان و فیادلانی از امتیازهای پیشتره خود محروم گردیده آشوبهای خلقی بر ضد حکومت پادشاهی و دیگر ظالمان روان شده را به مقصدهای طمعکارانه خود استفاده می کردند. بنابراین حرکت‌های پروگرسیوی خلقی را که منفعت‌های عامه مهنتکش را افاده می کرد از حرکت‌های دارای خصوصیت ملتچگی فیادالی که عموماً به مقابل روس‌ها نگرانیده شده بود فرق کردن لازم است. شورش سال 1898 اندیجان محض همین گونه شورش ارتجاعی بود. اکثر مورخان ریسپوبلیک‌های آسیای میانه شورش سال 1898 را به شورش خلقی منسوب کردند. حالانکه تدقیق مفصل شرایط و محیط این شورش کس را به چنین خلاصه‌ای می آورد که این شورش ارتجاعی، شورش ضد خلقی بود. 18 می سال 1898 با اصول کهنه خلیفه محمد علی نام پیشوای تصوف که با نام دوکچی ایشان نیز مشهور بود با یک دسته پیروان خود که شمارهشان قریب 1500 نفر بود در شهر اندیجان به گرنیزان روس‌ها حمله کرد. بلواگران ساعت 3 شب آواز و صدای نبرآورده تمام عسکران را در غفلت ماننده هجوم کردند و زود یک برک را پیچانیده گرفتند. در این مابین در دیگر برک ها سلدت ها بیدار شده بیرون جستند و حمله بران را دور پرتافتند. در این شباخون 2 اونتر افیتسیر و 19 سلدت قطاری کشته شده، 14 کس سخت و 5 کس سبک مجروح گردیدند. خودی همان روز معین شد که پیروان دوکچی ایشان شهرهای اوش، مرغیلان و بعضی دیگر جایها را گرفته بودند. ولی در این شهرها شورش نشد، یعنی مردم به سرداران این سوی قصد پیروی نکردند. اشتراکچیان اساسی این بلوا مریدها، پیروان اشدی تصوف بودند. موافق تقاضای تصوف مرید باید اسلحه مطیع و گبدرای پیری خود باشد و باید بیچون و چرا سپارش و گفته های او را به اجرا رساند. انا برای همین به دوکچی ایشان به این آسانی میسر گردید که پیروان خود را از راه زند و به حمله ضد قشونهای روس که کار نهایت خوفناک و توکلی بود تحریک نماید. پس از بررسی همراه شدن آسیای میانه، پیشوایان تصوف آن نفوذی که در اداره مملکت و مریدان خود پیشتر مثلا در اهل خانهای خوقند داشتند از دست دادند. سببی در حرکت سال 1898 قوه اساسی بودن پیشوایان تصوف هم در همین است. برابر پیشوایان دین در حرکت دوکچی ایشان 2 دادخواه، 2 بیک، سابق عملداران خان نیز شرکت داشتند. بعضی معلومات هایی هستند که دوکچی ایشان
با سلطان ترکیه علاقه داشته است و جاسوسان سلطان بی واسطه در بلوا اشتراک هم کردند. عیناً در همان وقت در آسیای میانه پیدا شدن بسیار جاسوسان امیر افغانستان کس را به عقیده وادار می کند که نوع رشته این دسیسه در دست امپریالیسم انگلیه بود. شعار بلواگران غزاوات شعار ارتجاعی بود و نه تنها ضد عملداران پادشاه بلکه عموماً بر ضد روس‌ها نگرانیده شده بود. بعضی تاریخچیان گویا پروگرسیوی بودنی حرکت سال 1898 را نشان دادنی شده چشم می پوشند که دوکچی ایشان و اقربای وی پیروان خود را دائما فریب می دادند. یقین است که دوکچی ایشان با حیله و نیرنگ بسیار ولی و خیزر نظر کرده بودن خود را نشان دادنی می شد. حکومت پادشاهی در آسیای میانه تعصب دینی را هر جانبه دستگیری می نمود تا با این راه هم مردم را در اطاعت و جهالت نگاه دارد. در بسیار دیهه ها رئیسان کار می کردند که آنها را خود دوکچی ایشان تعیین می کرد و آنها باید بر رعایت قانون و قاعده های دین نظارت می نمودند. اکثر وقت رئیس ها مردم را برای اندک ویران کردن طلبات دین بیرحمانه کلتک کاری می کردند. مأموریت پادشاهی به این خودسری های دوکچی ایشان اهمیت نمی داد و گمان نداشت که فعالیت دوکچی ایشان ضد خودش نیز نگرانیده شده است. پیر و شیخ ها در بین مردم ترغیبات برده می گفتند که سبب بد شدن احوال آنها نه فقط پر رعایت نکردن شریعت بلکه همین هم می باشد که به آسیای میانه کافرها یعنی روس‌ها آمدند. این ترغیبات ضد روسی برای همین هم کمی اثر داشت که وادی فرغانه همچون ناحیه اساسی پختکاری از تأثیر بازار جهانی پخته بیرون مانده نمی توانست. در بازار جهانی پس شدن نرخ پخته باشد احوال فرغانه را بد کرد، یعنی در اینجا هم بازار پخته کساد شد. از بس که بسیار دهقانان آسیای میانه از بانک ها قرض داشتند، یک باره پس شدن نرخ پخته آنها را خانه خراب کرد. خشک آمدن سالهای 1897-98 و نشدن غله احوال دهقانان را تماما تباه نمود. اما عامه وسیع مهنتکشان وادی فرغانه دوکچی ایشان را دستگیری نکردند. در اکثر شهر و دیهات که آنجا پیشوایان تصوف نفوذ داشتند، دهقانان به دوکچی ایشان لعنت می‌خواندند که چنین دسیسه کرده است. مقصد بلوای دوکچی ایشان برقرار کردن حاکمیت خان بود. حتی اعلان کردند که خواهرزاده نابالغ دوکچی ایشان خان خواهد شد. بلوای دوکچی ایشان را در سال 1898 هرگز حرکت خلقی، حرکت ملی آزادخواهی گفتن ممکن نیست. این بلوا که مقصد از آن برقرار کردن حکومت خان، برقرار کردن امتیاز ارکان دین و فیادال ها بود، کشور را به قفا می کشید، به برطه عصرهای میانه می پرتافت و از این رو حرکت صرف ارتجاعی بود. آشوب‌های خلقی در بیکی بلجوان. در سالهای 70 عصر 19 در بیکی بلجوان آشوب‌های پرزور خلقی به عمل آمدند. سال 1870 2000 دهقانان از خودسری و زیاد شدن مقدار خراج و زکات به شور آمده قلعه بلجوان را محاصره کردند.
یکی از پاسلیسان امیر عبدالکریم بیک نام آدمی که پسری سابق بیکی سمرقندی شیرالی ایناق بود در همین قلعه می نشست و سببگاری زیاد شدن خراج و زکات هم خودش بود. به هر حال بیک از غضب خلق ترسیده به حصار گریخت. این برآمدی مردم مطلقا نامتشکل بود. برای همین هم دهقانان قلعه را گرفتند و مال و ملکی آن را بین خود تقسیم کرده همان دم خانه به خانه پراکنده شدند. چی جایی حیرت است که این آشوب را همان دم دسته عسکران حاکم حصار یعقوب خوشبیگی پخش کرد. چند آشوبگر را به دار کشیدند، بسیاری ها به درواز گریختند. عبدالکریم باز و بلجوان برگشته مثل پیشتره خودسری کردن گرفت. مأموریت محلی باشد از نیت دهقانان واقف بود و حتی یکی از مینباژی ها به دهقانان سروری هم کرد. سرداری آکروگی زرفشان به گنرال گوبرناتوری ترکستان اخبار داده دقت او را به موقع فیادلان محلی جلب کرده بود که آنها نیت داشتند آشوب‌های خلقی را به فایده خود کار برند و از بخارا جدا شوند و استقلال سیاسی به دست آورند. ماه دکبر سال 1874 در بلجوان باز آشوب شد و سببش باز همان خودسری املاکداران در بابت خراج و انداز بود. این دفعه لقی‌های اوزبیک شوریدند. از نادانی سیاسی شورشگران استفاده برده آنها را فریب دادند که به امیر عرض نمایند و جواب عریضه را معطل باشند. در این مابین سردار دسته قشون‌های بخارا 7 نفر سردار شورش را دستگیر نموده و زندان پرتافت و با همین شورش انجام یافت. ماه مارس سال 1871 در غزار شورش استخیوی شد. سردار آکروگی زرفشان این واقعه را به گنرال گوبرناتوری ترکستان عرض کرده نوشته بود که سبب آشوب گرسنگی است. 11 مارس سال 1871 دهقانان گرسنه اطراف قرشی قلعه شهر را گرفته بازار را تاراج کردند. این آشوب هم استخیوی بود. آشوب ها در دیگر محل های آسیای میانه. سال 1872 در خوجند، سال 1873 در پشینام دهه اوراتیپه آشوب های کلان شدند و برای قطع آنها حتی عسکر دعوت کردند. سال 1875 در اوراتیپه هم مردم سخت آشوب برداشتند که سببش همان زیادی خراج و انداز بود. آشوبگران را بعضی کارکنان مأموریت روس‌ها هم طرفگیری کردند و دخالت نمودند که ستاندن اندازهای نو خلاف قانون است. ماه نوامبر سال 1880 در خوجند و اوراتیپه باز مردم به شور آمدند و سبب باز همان نادرست ستاندن انداز بود که در این کار مأموریت پادشاهی اویزد خوجند هم شرکت داشت. سروران آشوب رحمان قل حاجی، طلا حاجی، میر کامل بای و بعضی دیگران حبس کرده شدند. در سالهای 1885-86 موج توانای شورش‌های خلقی قریب تمامی محل‌های تاجیکان را فرا گرفت. دهقانان ولایت شوراباد، مومنآباد، کولاب، حصار، بلجوان و دهنو به شورش خیستند. وضعیت ولایت شوراباد نهایت شدید بود. به سبب خودسرانه زیاد کردن اندازها دهقانان تماما خانه خراب و خانه بردوش شدند.
عملداران پایانی مأموریت ولایت نهایت پرتهلوکه بودن وضعیت را دانسته فهمیدند که خواجگی ولایت براستی هم خراب شده است و به این سبب آشوبگران را طرفگیری کردند. کوهستانیان دیهپرکی آخری اکتبر سال 1885 به املاکداران انداز ندادند و از نام خود به امیر آدم فرستادند. در جواب شکایت دهقانان انداز را باری دیگر حساب و کتاب کردند و ولی چنان کردند که طلبات مردم قانع نشد. بنابراین آشوبگران از دادن انداز باز سر کشیدند. برای تفتیش جنجال از بخارا یساول باباجان جیبچی نام عملداری امیر آمد. در نتیجه تفتیشی که با غرض تمام قاضی و حاکم گذراندند، نمایندگان آشوبگران به دروغگویی متهم گردیده به زندان پرتافته شدند. پس از یک سال 10 اکتبر سال 1886 باز آشوب تکرار شد که این دفعه به آشوبگران بعضی نمایندگان صنف‌های دارا، خواجه ها، بای ها، آقسقال ها هم همراه شدند که این حرکت را به منفعت خود استفاده بردنی بودند. باز به امیر عریضه دادند که از دهقانان 50-60% حاصل به طریق انداز گرفته می شود. این آشوب به درجه واهمه انداخت که مأموریت بخارا مجبور شد راه حله و نیرنگ را پیش گیرد. برای تفتیش عریضه از بخارا ملا شراف میراخور آمده فرمود به دست دهقانان منشوری دهند که مقدار انداز را انیق مقرر می نمود و همین طریق عنعنه های در این محل موجوده را گویا به رسمیت درآورد. این اقدامی مأموریت بخارا تنها موقت گذشت کردن بود. ظلم و اسارت انداز باشد از پیش بیش می شد. بنابراین مردم امید خود را کنده حوری و زمین های خود را پرتافته برآمده رفتن گرفتند، زیرا زمین دیگر به آنها قوتی لایموت هم داده نمی توانست. در مومن آباد هم وضعیت از این بدتر بود. سال 1884 و چند سالی از این پیش برای مردمی ولایت کولاب نهایت وزنین آمد، زیرا اکثر زراعت از خشکی سوخته رفت و باقی مانده آن را ملخ نابود کرد. سال 1885 پس از چند سالی بی‌حاصلی بار اول اندک حاصل شده بود که املاکداران قرضهای سالهای پیشتره را هم طلب کردند. غیر از این مقدار انداز هم زیاد کرده شد. آدمانی را که برای شکایت به کولاب فرستاده بودند به زندان پرتافتند. عملداران حاکمی کولاب محمد نظیر بیک را که به مومن آباد برای اندازغنداری آمدند دهقانان داشته زدند. پس از این دهقانان خانه و زمین خود را پرتافته به بلجوان رفتند و امید داشتند که بیک بلجوان آنها را پناهگاه می دهد و محافظت می کند. ولی حاکم بلجوان نخواست که به کار همسایه‌اش دخالت کند و به دهقانان مصلحت داد که به منزل خود برگردند. ماه دکبر سال 1885 آشوب به اوج اعلای خود رسید. دهقانان از کسی نپرسیده از خرمنها غله را به خانه های خود بردند، از دادن انداز سر کشیدند و به امیر آدم فرستادند و ساده لبحانه گمان داشتند که ریشه این کثافت در خود همین جایها می باشد. حاکم کولاب در نوبت خود از امیر التماس کرد که برای قطع آشوب عسکر دهد.
آشوب پخش کردید، ولی حاکم کولاب محمد نظیر بیک را خودی امیر از کار گرفت، اما این احوال مردم را به نکرد. در میانه های سال 1880 در حصار هم وضعیت نهایت تیز و تند شد. مبارزه برای زمین و آب، مبارزه ضد اسارت انداز و خراج با مبارزه شدید کاسبان که برای اندک به شدن زندگی قشاقانه خود می بردند زیچ پیوست می گردید. سال 1886 در قرطاق کاسبانی بافندکی کرایه کار می کردند شورش برداشتند. شورش را کاسبانی مزدوری صالح آریمبای سر کردند، ولی دیری نگذشته شورش کاسبان و دکانهای دیگر را هم فرا گرفت. آشوبی بافندگان تیز پهن می شد. شماره آنها قریب به 1000 نفر رسید. کاسبان ضد معامله و مناسبت وحشیانه صاحبکاران، ضد بی حد دراز بودن روزی کار مبارزه می بردند و بر ضمن این مزد کار نهایت کم و شرایط مهنت نهایت وزنین بود. یکی از بابایان جمعیت بافندگان میان روی کرد و ولی نتیجه نداد. وضعیت تا رفت بدتر می شد. با یک چند صاحبکارانی بی حد ظالم و حریص روی راست گفتند که کشته می شوند. سعید میندباشی نام عملدار حکومتی هم به میان در آمده طرفها را آشتی دادنی شد، ولی این حرکت هم بی نتیجه ماند. در نهایت کار صاحبان دکانها مجبور شدند که گذشت کرده بعضی طلبهای آشوبگران را اجرا نمایند. مثلا معاش آنها که 2 تنگه 30 تین بود 6 تنگه 90 تین کرده شد. عیناً در همین وقتها ایولی سال 1886 مردم حصار نه فقط از دادن انداز و زکات سرکشی کردند، بلکه به ضمن این یکی از املاکداران حریص و بیرحمترین امیر عبدالرحمن میراخور را داشته زدند. تیر ماه سال 1886 برآمدهای دهقانان که سال 1885 سر شده بود، علل خصوص در ناحیه های ساحل دریای یخسو یک باره اوج گرفت. کوهستانیان هم از دادن اندازهای بی حد سرپیچیده به نزد امیر آدم فرستادند. مردم امید داشتند که این جلاد بیرحم لجام نوکران زرخرید خود را کشیده میماند، ولی این امیدی مردم بر عبث رفت. به سر دهقانان دسته جزادهنده فرستاده شد که اکثر اهالی را خیر کرده پرتافت. چندین دیه ها آتش زده شد. آنانی را که راهبری آشوب دانسته شدند و بخارا آوردند و در همین جا سر زدند. کوهستانیان را برای همین اینقدر وحشیانه جزا دادند که به حصاریان عبرت شود، چشمی دیگر آشوبگران ترسد و به تقدیرشان تن دهند. ولی کوهستانیان دلاور به تقدیر شوم خود تن ندادند و یراق به دست گرفتند. سال 1887 دهقانان ناحیه رامیت شورش برداشتند. آنها هم به داد آمدند که انداز و خراج چاروا، معینه و غیره برخلاف قانون، اگر ترتیبات وحشیانه امارت بخارا عموماً قانون نام چیزی دارد گفتن روا باشد زیاد کرده شده است. اهالی رامیت یراق در دست ضد ظلم فیادالی برخاسته با یک اندازه ساده دلی به حکومت پادشاهی از این ظلم و اسارت شکایت کردند. مثلا کاپیتان شتاب گنرالی روسیه لیلینتال که در آخرهای عصر 19 به حصار آمده رفته بود
می نویسد که مردم رامید از خودسری عملداران امیر چند بار به وی شکایت کرده بودند. سال 1894 لیلینتال درباره سفر خود به حصار و قبادیان اثری نوشته آن را به طبع رساند. وی در این اثرش می نویسد: هنوز سال سیومی کارم می رفت که آن کوهستانیان به نزد من آمده از حکومتداران بخارا روی راست عرض و داد کردند و مرا التجا داشتند که حمایت کنم. در کوهستان مناسبت مردم به حکومتداران بخارا آنقدر هم دوستانه نی، میگوید این افیسری ارمیه پادشاهی. حاجتی بیان نیست که از کپیتان امداد پرسیدن اهل رامید باعث کثافت نشده باشد هم یک پول فایده هم نرساند. حکومتداران پادشاهی هم به میل تمام با امیر بخارا و کلان شونده های طبقه فیادل ها و خان ها همکاری می کردند. در سالهای هشتم ضد اندازهای میان شکن دهقانان دهنو شورش برداشتند. از مردم نظر به مقدار مأموری انداز 20 مراتب زیادتر گرفتند. به بخارا عریضه فرستاندند که آن را برابر دهقانان، نمایندگان مأموریت محل، اربابها و آقسقالها هم امضا کرده بودند. امیر این عریضه را گرفته پس از تدقیق فرمود که املاکداران از کار گرفته شوند، زیرا معلوم شد که قسم زیادی مبلغ اندازها را خودی املاکداران به کیسه زده اند و با همین خیلی بای شده رفتند. اما دیگر کردن املاکداران زندگی دهقانان را دیگر نکرد، زیرا علت در خودی نهادی ترتیباتی اندازگیری بود. در دهنو باز شورش شد که این دفعه ایرنظر پهلوان نام دهقان به آن سربری می کرد. شورش را بیکی دهنو عبدالرحمن پخش کرده 48 کس به دار کشیده شد که خود همین از مقیاس شورش دلالت می دهد. شما گفتاری 114 رو از کتاب علامه باباجان غفورов توجیکون شنیدید. عبدالرشید خوجمقلов خواند. کارگردان شیرعلی نفضلی.